بسم الله الرحمن الرحیم. به ادامه بحث اسباب نفس تنگی روز پیشتر شما اسباب نفس تنگی مطالعه کردیم. اسباب نفس تنگی میتونه مشکلات غیر قلبی و غیر تنفسی باشه. اسباب نفس تنگی میتونه مشکلات قلبی باشه، آفات طرق هوایی باشه، آفات پارانشیمال ریه باشه، مشکلات اوعیه ریه هم میتونه باعث نفس تنگی شود. نفس تنگی میتونه اسباب پلورویی داشته باشه. پلورا غشایی است که ریه ها میپوشانه و دارای دو وریقه است، وریقه عشبی و وریقه جداری. بین دو وریقه و حالت نرمال یک مقدار کم ماهی وجود داره که این ماهی حرکات ریه ها سهولت میبخشه. اگر مشکلات در غشای پلورا یا جوف پلورا به وجود میاد، نزد مریض ممکن است نفس تنگی ایجاد شود. یکی از اسباب نفس تنگی نوموتورکس است. نوموتورکس تجمع هوا در جوف پلورا هست که میتونه باعث نفس تنگی شود. پلورال افیوژن یا تجمع پاتولوژیک مایع در جوف پلورا که اسباب زیاد داره میتونه باعث نفس تنگی شود. پلورال افیوژن یکی از اسباب از میتونه توبرکلوز باشه. سبب دیگه پلورال افیوژن میتونه نومونیا باشه و اسباب دیگه هم داره که شما به سمسترهای بعدی مطالعه میکنیم. دیفیوز پلورال فیبروزیس یا فیبروز منتشر پلورا هم باعث نفس تنگی میشه. فیبروز منتشر پلورا علت از میتونه مواد کیمیایی مثلا اسبستوزیس باشه. علت فیبروز منتشر پلورا میتونه توبرکلوز باشه. علت نفس تنگی میتونه کیف و اسکلیوزیس باشه. کیف و اسکلیوزیس سوی شکل سمن فقرات است که در حالت سمن فقرات هم به قدم انحنا داره و هم به جنب انحنا داره، یعنی انحنای جنبی و انحنای قدامی ستون فقرات همزمان از مریض وجود داره. ستون فقرات برجستگی در خلف ایجاد میکنه و این حالت کیف و اسکلیوزیس گفته میشه. کیف و اسکلیوزیس باعث نفس تنگی میشه و یکی از اسباب کورپومونال هم هست. انکایلوزینگ اسپاندولایتس یا التهاب مفاصل که بین موره ها قرار داره یا مفاصل که در ستون فقرات موجود است، یا میتونه باعث نفس تنگی شود. آفات نیروماسکولر که یکی از او میاستینا گراویس است. میاستینا گراویس یک مریضی اوتوایمون است که در این مریضی سیستم دفاعی بدن انتیبادی تولید میکنه و این انتیبادی ها باعث بلاک یا تخریب آخذهای اسیتالکولین در سطح حجرات عضلی در ناحیه اتصال عصبی عضلی میشه. شما مطالعه کردیم که در ناحیه اتصال عصبی عضلی اسیتالکولین آزاد میشه و اسیتالکولین با آخذهای مخصوص خود که در سطح حجرات عضلات مخطط اسکلتی وجود داره اتصال برقرار میکنه و باعث دیپولارایزیشن حجرات عضلی و باعث تقلص حجرات عضلی میشه. در میاستینا گراویس اون مؤاخذه ها بلاک میشه و تخریب میشه. ضعف عضلات در قسمت های مختلف بدن، در قسمت وجه، در قسمت چشم نزد مریض به وجود میاد
و عضلات که در تنفس نقش داره اونا هم ممکن است مصاب شود و باعث نفس تنگی شود. نیروپاتی های اتونوم میتونه باعث نفس تنگی شود. یک تعداد امراض هست که باعث نیروپاتی اعصاب اتونوم میشه و نیروپاتی های اعصاب اتونوم میتونه نفس تنگی ایجاد کنه. دیستروفی های عضلی انواع مختلف داره و علت ارثی داره. دیستروفی های عضلی میتونه باعث نفس تنگی شود. گالین-باری سندروم یک سندروم است که علت اتوایمیون داره، یعنی در این سندروم هم سیستم معافیتی بدن آنتیبادی تولید میکنه و این آنتیبادی ها باعث تخریب میالین اعصاب محیطی میشه. تخریب میالین اعصاب محیطی باعث ضعف عضلی میشه و باعث BC میشه. BC و ضعف عضلی از قسمت های دیستال اطراف علوی و سفلی شروع میشه و به قسمت های قریبه بدن انتشار میکنه و میتونه گالین-باری سندروم باعث مصاب شدن عضلات تنفسی شود و نفس تنگی هم ایجاد کنه. نفس تنگی یک تعداد اسباب دیگه هم داره. restrictive lung disease یا امراض تهدیدی ریه، یعنی امراضی که از اتساع نرمال ریه جلوگیری میکنه. اینا هم میتونه نفس تنگی ایجاد کنه. یک تعداد امراض زیاد در کاتگوری restrictive lung disease شامل است که یکی از او فیبروز ریه می باشه، یعنی وقتی که ریه دچار فیبروز میشه ریه ها درست اتساع نمیکنه و نزد مریض نفس تنگی به وجود میاد. علت دیگه از او میتونه مریضی سارکویدوز باشه. در مریض سارکویدوز هم اتساع ریه به مشکل مواجه میشه و نفس تنگی نزد فرد به وجود میاد. علت نفس تنگی میتونه اکوت پولمونری ایدیما باشه یا اوزیمای حاد ریه. اوزیمای حاد ریه هم اسباب زیاد داره و یکی از عمده ترین اسباب از عدم کفای قلب است. در عدم کفای قلب طوری که شما مطالعه کردین فشار در اوزین چپ افزایش پیدا میکنه. افزایش فشار در اوزین چپ باعث افزایش فشار در اوعیه ریوی میشه. افزایش فشار در اوعیه ریوی باعث اتکان ریوی میشه و اتکان ریوی باعث نفس تنگی میشه. ولی اگر فشار در اوعیه ریه بیش از حد بالا بره مایع از جدار اوعیه تراوش میکنه و الویول ها مملو از مایع میشه که حالت اوزیمای حاد ریه میگیم. اوزیمای حاد ریه باعث نفس تنگی نزد مریض میشه و این نفس تنگی به شکل آنی نزد مریض تحسس میکنه. ممکن است که مریض سرفه داشته باشه و سرفه با بلغم باشه، بلغم هم کف مانند باشه. مریض حالت استجای ضریر تحمل کرده نمیتونه. ضربان قلب مریض ممکن است بالا باشه. علت دیگه نفس تنگی میتونه امراض روحی باشه، مثلا اختلال پانیک که شما به سمسترهای آینده مطالعه میکنین.
میتونه باعث نفس تنگی شود. مشکلات در عبور صوتی هم میتونه نفس تنگی ایجاد کنه. یعنی اگر عبور صوتی در یک تعداد امراض درگیر میشه میتونه ایجاد کننده نفس تنگی یا اسارت تنفس باشه. بحث دیگه ما تپش قلب یا پالپیتیشن است. تپش قلب آگاهی ناخوشایند از ضربان قلب است. به حالت نرمال شخص ضربان قلب خود احساس نمیکنه، ولی وقتی که ضربان قلب توسط یک فرد احساس میشه و احساس ناخوشایند ضربان قلب نزد فرد وجود داره، یا تپش قلب یا پالپیتیشن یا تکان قلب گفته میشه. وقتی که شما از مریض راجع به تپش قلب سوال میکنیم، اصطلاحات مختلف مریض به کار میبره. مثلا اصطلاحات مثل پریدن، تند زدن قلب، لرزش قلب، کوبیدن و بعض وقتا هم اصطلاحات مثل توقف قلب مریضا به کار میبره. تپش قلب یا پالپیتیشن اسباب زیاده داره. ممکن است در اثر ضربان نامنظم قلب تپش قلب نزد فرد به وجود بیاید. یعنی کسایی که ضربان قلب است و بنابراین امراض مختلف نامنظم میشه، میتونه تپش قلب نزد وجود داشته باشه. در حالاتی که ضربان قلب سریع میشه و یا ضربان قلب به شکل سریع آهسته میشه، یا میتونه تپش قلب ایجاد کنه. افزایش قدرت انقباضی در طبقه مایوکاردیوم قلب هم به هر دلیلی که به وجود بیاد میتونه باعث تپش قلب شود. تپش قلب اسباب زیاد داره. اسباب قلب غیر قلبی تپش قلب میتونه اضطراب باشه. کسایی که اضطراب داره یا انزایتی داره نزد و تپش قلب وجود داره و هر مریضی که با تپش قلب مراجعه میکنه، شما باید این موارد که من ذکر میکنم این موارد مد نظر داشته باشیم. تپش قلب میتونه یکی از دلایل از اضطراب یا انزایتی باشه. کمخونی میتونه باعث تپش قلب شود. وقتی که هموگلوبین و هماتوکریت کاهش پیدا میکنه نزد مریض تپش قلب ایجاد میشه. و مریضایی که با تپش قلب مراجعه میکنه شما باید کمخونی مد نظر داشته باشین و در صورتی که مشکوک میشیم معاینات نزد مریض انجام بدیم. تب میتونه باعث تپش قلب شود. افزایش فعالیت غده تایروئید، یعنی حالتی که غده تایروئید بیش از حد هورمون تولید میکنه، هورمونای T3 و T4 وقتی که در خون زیاد شود میتونه تپش قلب ایجاد کنه. پایین بودن قند خون وقتی که کاهش پیدا کنه میتونه تپش قلب ایجاد کنه. مثلا در نظم ایزای دیابت وقتی که مریض دوا میگیره و یک وعده غذا دیرتر مریض میخوره، ممکن است نزد مریض هایپوگلایسمی به وجود بیاد و این هایپوگلایسمی یکی از اعراض از اون میتونه تپش قلب باشه.
تپش قلب میتونه نشانه بعضی از امراض باشه، مثلا فیوکروموسایتوما یکی از امراض است که باعث تپش قلب میتونه شود. فیوکروموسایتوما تومور افراز کننده ادرنالین و نورادرنالین است. وقتی که ادرنالین و نورادرنالین در خون زیاد شود میتونه تپش قلب ایجاد کنه. تپش قلب میتونه علت از تشوش الکترولیت‌ها باشه، مثلا کاهش پتاسیم خون هم میتونه باعث تپش قلب شود. علت تپش قلب میتونه دواها باشه، مثلا کافئین، نیکوتین، امفیتامین، اپینفرین، سالبیتامول، تایروکسین. اینا هر کدام موارد استفاده خاص خود رو داره. اینا میتونه تپش قلب هم ایجاد کنه. تپش قلب میتونه علتهای دیگه هم داشته باشه، مثلا آمیب میتونه باعث تپش قلب شود. تجمع مایع در جوف پریتون یا اسایتس میتونه باعث تپش قلب شود. بعضی وقتا خانم های کامله از تپش قلب شکایت میکنه. فتق جا باجز هم میتونه باعث تپش قلب شود و بعضی وقتا هم خود سویازما میتونه تپش قلب نزد مریض ایجاد کنه. تپش قلب میتونه اسباب قلبی داشته باشه که اسباب قلبی تپش قلب بسیار مهم است و هر مریضی که مراجعه میکنه باید اسباب قلبی تپش قلب نزد مریض ارزیابی شود. تشوشات ریتم قلب است. تشوشات ریتم قلب یک امراض است که باعث تپش قلب میتونه شده و تشوشات ریتم قلب شما به سمسترهای بعدی مطالعه میکنین. اکستراسیستول یا ضربانات زودرس اوزینی و یا بوتینی که میتونم گفته که مریضایی که PVC داره، پریمچور ونتریکولر کانتریکشن، ممکن است از تپش قلب شکایت کنه. مریضایی که APC داره یا اتریال پریمچور کانتریکشن میتونه از تپش قلب شکایت کنه. مریضایی که GPC داره، جنکشنال پریمچور کانتریکشن، ممکن است از تپش قلب شکایت کنه که نمی APC و PVC اینا اکستراسیستول گفته میشن و اکستراسیستول میتونه باعث تپش قلب شود. تاکیکاردی سینوسی میتونه تپش قلب ایجاد کنه. سوپراونتریکولر تاکیکاردی میتونه تپش قلب ایجاد کنه. یکی از اسباب از میتونه پاروکسیزمال سوپراونتریکولر تاکیکاردی باشه یا PSVT. اتریال فیبریلیشن هم یکی از امراض قلبی است که تپش قلب نزد مریض ایجاد میکنه. ونتریکولر تاکیکاردی بوتینی هم میتونه باعث ایجاد تپش قلب نزد مریض شود. تپش قلب میتونه علت از آفات دسامی قلب باشه، آفات اویه کرونر قلب باشه، مثلا مریضای سکته قلبی هم از تپش قلب از وقتا شکایت میکنه. علت تپش قلب میتونه کاردیومایوپاتی باشه، عدم کفایه قلب باشه، افزایش فشار خون باشه یا هایپرتنشن، التهاب پریکارد باشه یا پریکاردایتس. التهاب پریکارد یا پریکاردایتس هم میتونه باعث تپش قلب شود، میتونه تپش قلب نزد فرد ایجاد کنه. علت تپش قلب میتونه کلپس یا فیبروز ریه باشه. هر مریضی که باعث کلپس یا فیبروز ریه شود میتونه تپش قلب ایجاد کنه. نوموتورکس باشه، پلورال افیوژن باشه، انیوریزم ابهر، تومور میدیاستین یا منصف، استفاده از قهوه، استفاده بیش از حد از الکل، اینا هم میتونه باعث تپش قلب شود. بحث دیگه ما خستگی یا فتیگ است. خستگی یا فتیگ علتهای مختلف و متفاوت داره. خب خستگی میتونه در اثر بیخوابی به وجود بیاید. خستگی میتونه در اثر فعالیت فیزیکی شدید به مدت طولانی نزد یک فرد به وجود بیاید. خستگی میتونه در اثر
فعالیت‌های دماغی دوامدار نزد یک فرد ایجاد شود. این خستگیه که در اثر از این عوامل به وجود میاد با استراحت برطرف میشه، ولی خستگی میتونه در اثر امراض هم نزد افراد به وجود بیاد. خستگی ممکن است در عدم کفایی قلب نزد فرد ایجاد شود. در عدم کفایی قلب دانه قلبی کاهش پیدا میکنه و کاهش دانه قلبی باعث کاهش خون رسانی به عضلات مخطط اسکلتی میشه و ممکن است در ایجاد خستگی در مریض عدم کفایی قلب همین موضوع نقش داشته باشه. خستگی در مریضای کمخونی هم به وجود میاد. خستگی در مریضای کانسر هم دیده میشه. علت خستگی میتونه عدم کفایی کلیه باشه، یعنی وقتی که یوریا در خون بالا میره خود یوریمیا میتونه خستگی ایجاد کنه. خستگی میتونه به دلیل امراض کبدی نزد فرد به وجود بیاد. خستگی میتونه نشانه از امراض اندوکراین باشه، مثلا مریضای دیابت یا مریضای شکر ممکن است از خستگی شکایت داشته باشه. خستگی میتونه نشانه از کمکاری غده تایروید باشه، مثلا وقتی غده تایروید هورمون T3 و T4 به مقدار کم تولید کنه میتونه نزد فرد خستگی ایجاد کنه. مریضای هایپوتایرودیسم از خستگی یا فتیگ شکایت داره. خستگی میتونه به دلیل امراض عصبی نزد فرد به وجود بیاد. امراض روحی میتونه باعث خستگی شه، مثلا افسردگی باعث خستگی میشه و میتونه افسردگی خستگی ایجاد کنه. یک علت شایع خستگی کرونیک فاتیگ سندروم است که علت کرونیک فاتیگ سندروم هنوز مشخص نشده. تشکر.